الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون آرزوی خوشبختی و سعادت میکنم. و امروز هم در ادامه صحبتی که داشتیم در هفته گذشته در خصوص صفات عباد الرحمن، در قرآن کریم چه صفاتی رو به بندگان خداوند الرحمن نسبت داده است. این صفات بسیار مهم هست. هدف از بیان این برنامه هم، هدف اون هم در قرآن کریم این هست که ما خود رو به این صفات بیاراییم که به خداوند رحمان با صفت رحمانیتش بیشتر نزدیک بشیم. و این صفات با رحمان بودن خداوند هم بسیار هماهنگ است و هم خوانی دارد. هر جایی که ببینیم اثری از آثار رحمت الهی رو در این صفات میبینیم. مهمان گرامی برنامه جناب دکتر عبدالعلیم احمدزایی هستند. عرض سلام دارم خدمتتون. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بسم الله الرحمن الرحیم. بنده هم خدمت استاد گرامی استاد زهرابی و بینندگان عزیز عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما هستم. بسیار متشکرم. ما در هفته گذشته هم خدمت شما بودیم و بعضی از مسائل رو در باب صفات عباد الرحمن صحبت کردیم. اولین صفتی گفتیم صفت تواضع بود. من میخوام از اینجا شروع کنیم که صفت تواضع چه ارتباطی با رحمت خداوند دارد که میفرماید عباد الرحمن. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و سلام علی رسول الله و علی آله و صحبه اجمعین و بعد. به شکل عموم اسلام دین است که ما را به سوی نیکویی ها امر کرده است. هر صفت نیکو صفت خوبی هست و هر صفت بد صفت زشتی هست. لذا اسلام ما را امر میکند تا صفات نیکو رو در خود ایجاد بکنیم. و نقطه دیگری است که کارهای نیک انجامش زحمت میخواهد، تکلیف میخواهد، قربانی میخواهد، فداکاری میخواهد. و صفات زشت آسانتر هست. حرام آسانتر هست ولی حلال سختتر هست. یک انسان پول حلال به دست میارد و با بسیار مشکلات به دست میارد، اما حرام بسیار آسانتر هست. لذا خداوند متعال مؤمنان امر میکند تا صفات نیکو رو در خود ایجاد بکنند. که یکی از این صفات نیکو که در برنامه گذاشتم در رابطش صحبت کردیم تواضع هست. تواضع و فروتنی هست. صفات نیکی هست. این صفت خداوند متعال از جمله صفات عباد الرحمن قرار داده است که از بنده های نیک خداوند، انسان های خداپرست، انسان هایی که خود را به دین خداوند منسوب می دادند، انسان های فروتن هستند. در اینجا یک نقطه بسیار مهم است که انسان با دیگران تعامل دارد. یعنی انسان یک مخلوق اجتماعی هست. این نیست که در خانه خود زندگی میکنه، در اونجا زنده است تا آخر میمیرد. نه خیر، انسان بیرون می آید، با دیگران تعامل دارد، با دیگران نشست و برخاست دارد. حتی مسائل تکاثر و تناسل که از در رابطه به این مسائل به میان می آید که انسان ها در اجتماع زندگی میکنند، با هم ارتباط دارند، با هم دوستیشان از طریق مصاهرت به میان می آید. که مثلا دوستی نسبی هست که از طریق مصاهرت یا خویشاوندی به دست میاد. این چیز به این معنی است که انسان با دیگران تعامل دارد. شاید شما از یک قوم باشین، از یک قوم دیگری شما ازدواج بکنین، به این معنی است که با یک قوم دیگری آشنا شدین، شما با آنها تعامل دارین. لذا انسان در تعامل با دیگران باید دارای صفات نیکویی باشد. بحث تواضع و رحمت خداوند، یعنی در مقابل میتونیم بفهمیم که تکبر از رحمت خدا دوره. بله، همونطوری که تواضع و انسان متواضع به رحمت خداوند نزدیکه. ولی میخواستم تفاوت بین ما صفت دیگری هم داریم به اسم ذلت. تفاوت چطوری بفهمیم این حالت و صفتی که ما داریم صفت آیا ذلیل بودنه یا متواضع بودن؟ بله، این دو صفت در انسان در همو جایگاهشان ظاهر می شد که در کدام جای انسان تواضع میکند و در کدام جای انسان ذلیل است. مثلا ما الحمدلله مسلمان هستیم، از اوامر الهی را در زندگی خود تطبیق میکنیم. خداوند متعال ما را گفته است که در مقابل دشمنان اسلام انسان باید عزیز و نفس باشد. در اونجا باید انسان تواضع نکند.
در مقابل کفار، در مقابل دشمنان اسلام، حتی در وقت جنگ با دشمنان اسلام، در اونجا تواضع چی ندارد، یعنی ارزش ندارد. چیز دیگر است که او را ذلت میگه. ذلت یعنی خلاف تواضع هست. یعنی انسان همون کرامتی که داره، ذلت در مقابل کرامت انسانی است. مثلا یک انسان در مقابل یک شخص پولدار، یک شخصی که منصب زیاد داشته باشد، ولو که خوب است یا بد است، خود ذلیل میسازد. این ذلت صفت بد هست، صفت خوب نیست در انسان. یعنی ذلت تن دادن به هر چیزی در مقابل به دست آوردن متاع قلیلی، بله، از مال دنیا باشه یا جای دنیا باشه یا مقام و تعریف و تمجید دیگران باشه. انسانی میبینی تن میده به هر حقارتی، کوچکی رو میپذیره تا یک منصبی بهش بدن. بله بله بله. حتی شاعر بیدل هم یک شعر گفته است که تواضع‌های دشمن مکر صیاد است ای بیدل، که خم خم رفتن صیاد بهر قتل مرغان است. یعنی در اینجا تواضع برای خود جای خاصی دارد. در کجا انسان تواضع بکند، با کی تواضع بکند. حتی اصناف انسان‌هایی که با آنها تواضع شد خدا متعال بیان کرده است که یکی از این اصناف پدر و مادر هست، بزرگان هست، علما هست. حدیثی که پیامبر صلی الله علیه و آله فرموده است که من لم یوقر کبیرنا ولم یرحم صغیرنا فلیس منا. در اینجا توقیر به معنای چیست؟ احترام دیگران هست. یعنی وقتی که انسان با یک انسان عالم بزرگتر کلان سال روبرو شد، تواضع بکند، احترام از رو بکند. هر اگر تواضع زبانی باشد یا جای باشد یا در بسیاری جاها، در اونجا جای تواضع هست. در مقابل اونها باید، حتی علما میگن که با پدر و مادر وقتی که انسان در یک سفره می نشیند و به خوراک اونها متوجه باشد، یعنی پدر و مادر یک چیز دوست دارد او را بخورد، شما به او دست دراز نکنید که برای اونها یک نوع رنجش نفسی چیزی نباشد احساس نکنند. یعنی باید در مقابل پدر و مادر انسان خیلی متواضع باشد. در مقابل مؤمنان انسان تواضع بکند. اذلة علی المؤمنین از صفات مؤمنا هست و در عین وقت اعزة علی الکافرین. انسان باید عزیز النفس باشد در مقابل کی؟ در مقابل کفار. یک عزت النفس است، یکی تکبر هست. این هم فرق دارد. بله. مثلا تکبر صفت در مقابل مؤمنا وقتی انسان میکند، این صفت بد است. انسان در مقابل برادر مسلمان تعریف تکبر رو هم اشاره فرمودید، یه بار دیگه مگه اشاره فرمودید خوب است. بله. این تکبر پیامبر هم گفته است که الکبر بطر الحق و غمط الناس. کبر چی هست؟ یعنی رسول صلی الله علیه و شرح میدهد که میگیست که حق را پامال کردن، نپذیرفتن و غمط الناس تحقیر مردم. این در هر جا باشه ناپسند هست. بله. حتی اگر ما حق رو از طرف مقابلمون ببینیم، اگر از کفاریم حقی رو ببینیم، باید اون رو بپذیریم. اگر نپذیریم کبره. بله. و یا دیگران رو تحقیر کنیم به خاطر مسائل مادیشون، به خاطر جایگاه‌های اجتماعیشون، به خاطر لباسشون، به خاطر شکل قیافشون. بله. حتی ما حدیثی داریم که صحابه، یعنی یکی از صحابه که ابوذر غفاری بود، برای بلال رضی الله عنه گفت که ابن سودا، یعنی او رو تحقیر کرد. ابوذر هم صحابی بود، انسان بود، یعنی یک لغزش زبانی از او صادر شد. او رو گفت ابن تو فرزند زن سیاه‌پوست هستی. یعنی یک شکل تحقیرآمیز گفت. پیامبر او رو خیلی سرزنش کرد که چگونه توی بلال هست، مؤذن رسول الله صلی الله علیه و سلم است، مؤذن این امت است، چه مقام بزرگی داره در اسلام. یعنی او را سرزنش کرد که باید دوباره این گونه تحقیر نکنین دیگران را. امروز جناب شیخ این موضوع بسیار مهم است. امروز یک شخص خوب مسلمان است ولی تعصب زبانی دارد، تعصب قومی دارد، تعصب به کشورش دارد. یعنی تعصب به این معنی است که دیگران را تحقیر میکند. شما زبانتان چی است، قومتان چی است، ناچیز هستین، فلان هستین. این در همین ابعاد خیلی زیادتر مطرح می شود و خود را، قوم خود را، زبان خود را، حتی امروز تنظیم خود از دیگران بهتر میداند. ما بهتر هستیم. کی از صفاتی است که خداوند متعال در قرآن کریم او را چی کرده است؟ از صفات زشت و ناپسند بیان کرده است که فرموده است که ان اکرمکم عند الله اتقاکم.
بله. کسی که پرهیزگارتر است او به خداوند متعال نزدیکتر هست، مکرم هست، معزز هست. نه ای که شما خود به قوم و قبیله خود چی بکنین؟ ببالین و افتخار بکنین. پس ابعاد این موضوع فروتنی یا کبر یا ذلت اسلام برای ما بیان کرده است. در کجا انسان کبر بکند، یعنی ابعادش چی است، در چی وقت هست و در مقابل دیگران انسان باید چگونه تعامل بکند. این همه چیزا واقعا مهم هست، یعنی اینکه انسان بداند در جای خودش کجا باید تواضع کند، کجا باید عزت نفس داشته باشد. عزت نفس با تواضع کسی فکر نکند که در تضاد هست. بله. چون خیلی ها فکر میکنن وقتی که بهش میگی انسان عزیزی باش، فکر میکنه باید متکبر باشه. بله. وقتی به کسی میگی تواضع بکن، فکر میکنه باید خار باشه، ذلیل باشه. اینها رو اگر انسان بتونه از هم جدا کنه، کجاها، و این هم نیاز به تربیت و تمرین داره. انسان با یک موعظه و دو موعظه این رو یاد نمیگیره که چگونه مثلا این عزت هست و این در واقع خاری و ذلت هست. بله. اینها نیاز به درس داره، نیاز به تمرین داره، نیاز به عمل کرد داره. وقتی بزرگترها این رو یاد گرفتن، تانستن عمل کنن، کوچکترها از اونها خود به خود میآموزن بدون هیچ مشکلی. وقتی که کسی پدر خود رو میبیند که برای رسیدن به یک مال دنیوی داره مثلا کمر خم میکنه، سر خم میکنه در مقابل هر ناحقی، همه رو میپذیره، همه خاری ها رو قبول میکنه فقط به خاطر رسیدن به یک مال دنیا یا یک موقعیت دیگری. و خب فرزند رو هم همینطوری تربیت کرده، فکر میکنه این روش خوبه. در مقابل هم کسی دیگری باز برعکس اینه، یعنی وقتی که میبینی حاضر نیست اعتراف کنه به فضل هیچ کسی، فکر میکنه این عزته. و در یک جایی انسانی بود بسیار خیر و بسیار انسان در عین حال متواضع، بسیار خیر، و یکی بود اونجا ازش تعریف میکرد، شروع کرد که شما بسیار انسان فاضلی هستید، این کار کردید، اون کار کردید، اون کار کردید. در میان جمع یه جوانی بود، گفت که پیامبر گفته، نمیدونم پیامبر رو گفت یا از کسی دیگه ای نقل کرد که گفته اگر کسی، از حضرت علی نقل کرد، گفت که حضرت علی گفته اگر کسی رو مدح کردی او رو ذبح کردی. بله. نباید محبت کنی. اونیم خیرم بود که راست میگه، الان شما منو ذبح کردید. و ببینید به جا فهمیدن این موضوع یه جایی باید از یه انسانی تعریف کرد به خاطر اینکه واقعا خیره و واقعا هم کار خوب انجام داده. تقدیر کردن از کار خوب دیگران هیچ اشکال نداره. حضرت رسول علیه السلام به حضرت عثمان گفت که ما ضر عثمان ما عمل بعد اليوم. بله. چه مدحی از این بهتر. بله. و اینه که یاد گرفتن اینها منظورمه که چطوری انسان یاد بگیره کجا متواضع باشه، کجا عزت داشته باشه، کجا فرق عزت و تکبر بدونه، فرق ذلت و تواضع رو هم بدونه. میریم سراغ صفت دومی از صفات. یک چیز اضافه میکنم جناب شیخ، بسیار موضوع مهمی است. حتی علما بعض نمونه ها را ذکر میکند. مثلا یک شخص فاسق است، یک شخص بدکار هست و اینجا یک شخص عالم هست، تقوادار هست. میگه در مقابل این انسان بدکار انسان خود باید متواضع نکند تا او احساس نکند که من خوب هستم. حتی بعض میگوید که مجلس گناه بود اونجا آدم سلام نندازه سرشان. چرا؟ به خاطر از که اونها احساس نکنه که من اونقدر خوب هستم که فلانی عالم یا فلانی شخص متقی آمد احترام ما را کرد. او احساس خوبی رو میکند. این یک نوع سرزنش است برای ما. یک توقفی میکنیم برمیگردیم خدمت شما. با ما بمونید بینندگان عزیز، بعد از توقفی که میکنیم برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و بخش اول صحبتمون همچنان در اهمیت تواضع و اینکه فرق بین تواضع و فروتنی با ذلت و خواری، با فرق بین کبر با عزت نفس رو به خوبی بدونیم. این مواضعی هستند که با یک موضوع و یک سخنرانی و یک بحث به پایان نمیپذیره. هر کدوم از این صفاتی که در بحث صفات عباد الرحمن اومده خودش به تنهایی یک موضوعی حلقه خواهد بود که باید درباره اون صحبت کرد و در ریشه های اون
سخن گفت. میریم سراغ صفت دوم از صفات عباد الرحمن. بله، صفات دوم را که خداوند متعال در قرآن کریم فرمودند که والذین یبیتون لربهم سجدا و قیاما. در آیه اولی خداوند متعال صفت اجتماعی را بیان کرد، یعنی صفت اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما، این رو بحث نمی‌کنیم. و هم تقریبا قبلا هم کمی بحث شده، میشه که او را صحبت بکنیم. یعنی او را مثل که ابن قیم رحمت الله علیه به اشاره کرده بودن که فرمودن از انسان دو نوع لغزش ها صورت میگیرد، لغزش زبانی و لغزش در حرکاتی از او. میشه که صحبت بکنیم، اشکالی ندارد. یکی از صفات مؤمنان همیست که و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. در اینجا خداوند یک گروهی از انسانها را بیان کرد که او انسانهای جاهل هستند، یعنی انسانهای نادان هستند، کسانی هستند که قدر دیگران را نمیدانند. مثلا یک شخص عالم هست، در مقابلش یک شخص جاهل بلند میشه دور را تحقیر و توهین میکنه، این را انسان جاهل میگویند. یا مثلا یک فرزند است که حق پدر و مادر را نمیشناسد، شخص جاهل هست. یعنی نه ارزش های دینی را قائل هست و نه ارزش های انسانی را، این انسان جاهل هست. و حتی مثلا جاهل او را هم میگوید که از مسائل شرعی آگاهی نداشته باشند. اگر با این انسان جاهل میگه انسان روبرو میشود، چگونه تعامل کرد؟ این هم تقریبا به تعقیب هم صحبتایی که قبلا اشاره کردیم که انسان در کجا تواضع بکنه، در کجا عزت و نفس داشته باشد. با انسان جاهل باید چگونه رفتار کرد، تعامل چگونه باشه با اونها. میگوید که قالوا سلاما، تعامل با اونهایی است که برشان کلمه سلاما گفته شود. در اینجا کلمه سلاما دو معنا دارد. یک معنیش است که میگه وقتی یک کسی، یک شخص جاهل هست، احترام دیگران را نمیکند یا حتی صحبتای حق نمیشنود، برشان بگو که بالا شما سلام باشد، یعنی یک سلام برشان تقدیم میکند. قالوا سلاما، یعنی معنی تحت لفظی آیت است. بله. معنی دومیش است که حتی میگه اینجا دعا کردن به همین شخص است که دعای سلامتی برشان میکنن که خدا شما را راهیاب بسازد، شما در غلط روان هستین، ما بر شما دعای سلامتی میکنیم که خدا بر شما راه حق چی بکند نشان بدهد. این صفت دومی تعامل با دیگران هست که انسان با انسانهای خوب چگونه تعامل داشته باشد، با انسانهای بد و جاهلا چگونه تعامل داشته باشد. امام شافعی رحمت الله علیه از او خیلی یک مقوله زیبای نقل شده است. فرمودن که ما نظرت عالما الا غلبته و ما نظرت جاهلا الا غلبنی. با انسان عالم وقتی که ما مناقشه کردیم ما بالش غالب شدیم. چرا؟ به خاطر اینکه که شخص عالم حق میپذیره، یعنی تواضع دارد. بله. میفهمه که صحبت شما درست است، دیگه عناد نمیکند. جاهل که از در جهل خود باقی میماند، یعنی او هرگز حق نمیپذیرد. لذا فرمودن که الا غلبنی، انسان جاهل بالای مغالب شده است، به این معنی است که حق نمیپذیرد. بله. با گپ خود اصرار دارد، با رأی خود اصرار دارد. لذا حتی ما علمای اهل کلام هم یک مقوله داره، میگه که جاهل مرکب هست. یکی جاهل مرکب کسی است که نمیداند که او نمیداند، بازم حق قبول نمیکند. یک جاهل است که نمیداند و وقتی که حق برشان بگوی باز رو میپذیرد، و یکی جاهل مرکب است که نمیداند و نمیداند که او جاهل هست، یعنی او بدتر هست از شخص جاهل کرده. لذا تعامل با انسان‌های که نادان هستند و عناد دارند، این مراد از جهل چیست؟ که عناد در باطل دارند، یعنی عناد میکنه در صحبتشان یا در رأیشان، میفهمه که رأیش باطل است. مثل که در برنامه گذشته ما یاد کردیم بعضی انسان تعصب دارند به چی؟ به قوم خود، به تنظیم خود، به زبان خود. اگر خیر است یا شر است او را چی میکند؟ او را ترجیح میدهد نسبت به دیگران. ایرا نمیگوید که نه خیر، اگر فلانی از قوم قبیلی و زبانی ما است اشتباه کرده است، من نمیپذیرم، یا حتی اشتباه خود میپذیره، این آدم خوب است. اما ای که به اشتباهات خودم اصرار میکند، من حق هستم،
قوم ما حق است، زبان ما حق است، کشور ما بهتر از فلان فلان، این انسان جاهل است. با این انسان های جاهل خداوند متعال فرموده است که قالوا سلاما، دیگه بحث با اونها چیز فایده ندارد که اونها با اونها بحث بکن یا برایشان دلیل بگوی. حتی علما میگوین وقتی که در یک مجلس انسان نشسته بود، از آداب مجلسی است که یک کسی را دیدن که اونها حق پذیر نیست، با او صحبت نکنه. بله. با جاهل بحث کردن یعنی فایده ندارد، سودی ندارد. چرا؟ به خاطر اینکه او یک انسان است که نمیپذیرد. وقتی که نمیپذیرد، اگر شما هر قدر با او صحبت کنین، دلیل بگین، بی فایده است. یعنی با سنگ گفتن هست. مثل که خداوند متعال از صفات کفار گفته بود که ام علی قلوب اقفالها صم بکم عمی فهم لا یعقلون، یعنی اینها کر هستند، گنگ هستند و نابینا هستند، نه حق میبینن، نه حق میشنون، نه حق میگوین. پس این انسان های مسلم همان سنگ هستند. با سنگ انسان چگونه تعامل میکند؟ بله. پس انسان های جاهل هم به می قسم است که نباید با اونها درگیر شود انسان. درست است. بله، اگر توصیه داشته باشد، راهنمایی باشد، خوب، اما مجادله با اونها یا اصرار در صحبت ها خداوند متعال ما را از اونها منع کرده است. و اذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. قالوا سلام. و این کلمه سلام بسیار پرمعنی هست که در این که به تعبیر جناب عالی، یکی این که رد و جواب وارد مجادله و بحث نمیشه با انسان جاهل، دومیش این که براش هم دعای خیر میکند که راه درست رو برود. صفت بعدی از صفات عباد الرحمن مباشرتا از یک امر اجتماعی منتقل میشه به یک امر عبادی. بله. خداوند متعال میفرماید که والذین یبیتون لربهم سجدا و قیاما. در اینجا مراد عبادات است و از جمله عبادات نماز هست. نماز که دومین رکن از ارکان اسلام است. یعنی خداوند متعال در پهلوی از که مسائل اجتماعی یا تعامل با دیگران را ذکر کرد، در اینجا آل موضوع دیگر اشاره میکند که چگونه انسان در خود صفات نیکو را ایجاد کرده میتواند. بله. یکی از راههای ایجاد صفات نیکو در خود است که رابطه انسان مسلمان با خداوند متعال قائم باشد. رابطه مسلمان با خداوند متعال از کدام را قائم شد؟ از راه عبادات، که بهترین عبادت نماز است و نمازهای فرضی که لازم هست در پهلویش نمازهای که او را قیام اللیل میگوید یا نمازهای تهجد میگوید یا شب خیزی هاست که در همین آیت به این موضوع اشاره شده است که والذین یبیتون، یعنی شب خیزی میکنند، لربهم، به پروردگارشان، سجدا و قیاما، نماز میخوانند، ایستاد هستند و در حال سجده هستند. در همین حالت پروردگار خود را چی میکنند؟ یعنی فراموش نمیکنند. با پروردگار خود چی دارن؟ رابطه دارن. یعنی در اینجا یک نقطه دیگری هم قابل ذکر است جناب شیخ، است که خداوند متعال یبیتون گفت. یبیت یعنی مربوط شب می شود و انسان ها خداوند متعال کلمه بیتوته یعنی بیدار شدن در شب یا شب خیزی تقریبا، یعنی مربوط شب می شود. مثلا ما انسان ها در رابطه به وقت یکی روز میگیم، یکی شب هست. یعنی روز روشن است، شب تاریک هست. روز به خاطر کار است و شب به خاطر خواب یا شب خیزی یا نماز خواندن یا نماز تهجد است. در اینجا خداوند متعال میگه یبیتون، گفت که وقتی که روزت خوب بود، تعاملت با دیگران خوب بود، در عین وقت تعاملت را با خداوند متعال هم خوب بساز. که یکی از راههای نزدیک شدن به خداوند شب خیزی هست. آیا اینم از جنس، هر دو از جنس تواضع نیست؟ این که انسان به عبادت مشغول باشه و سجده و رکوع کنه، تواضع در برابر خداوند و تواضع در برابر خلق خدا. بله بالکل. اینجا خداوند متعال که سجدن ذکر کرد، یعنی سجده نمودن به پروردگار منتهای تواضع است. اگر یک انسان، حالا تواضع رو نگیم، تذلل رو بگیم در بارگاه خداوند. بله. یعنی اگر یک انسان مؤمنه، جناب شیخ برایشان بگویی که من برای شما همه دنیا رو میتونم برای فلانی شخص سجده کنید، سجده نمی کند. اگر همه دنیا را، همه پادشاهی را برای ما بتین، من جز به خدا به کس دیگه سجده نمی کنم. لذا سجده به جز از خدا به هیچ کسی جایز نیست. سجده عبادت. حتی در این امت ما بسیاری انسان‌ها را میبینیم که سجده میکنه یک شخص به شخص دیگری.
به نام عالم، به نام پیر، به نام مرید، به نام یک راه و دیگر راه که همش راههای گمراه کننده هست. سجده تنها به خداوند متعال جایز است و بس، که باید انسان به خداوند متعال سجده کنه و این سجده نمونه تذلل و تواضع در مقابل پروردگار است. چرا سرت را به خداوند، پیشانیت به خداوند متعال به زمین میگذاری که ای خداوندا من در مقابل یک انسان متواضع و تذلل دارم و این امرت به جا میارم. لذا موضوع سجده در اسلام چقدر تأکید شده و پیامبر صلی الله علیه و گفتن که اقرب ما یکون العبد من ربه و هو ساجد. بله. یعنی نزدیکترین وقتی که یک انسان با پروردگارش نزدیک می باشه در وقت سجده هست. لذا در وقت سجده انسان باید ذکر خدا را بکند، دعا بکند، حاجت خود از خداوند متعال بخواد در حالت سجده در نمازهای نفلی. پس عبادت شبانه یعنی نماز شبانه که از ویژگی های عباد الرحمن هست. بله. و این دلیل بر این است که اهمیت نماز شب هست. اینکه نماز شب خوندن یکی از ویژگی‌های خاص از جایگاه خاصی دارد. این غیر از نمازهای عادی هست. بله. نمازهای عادی رو همه میخونن ولی بندگان رحمان نماز قیام شب هم داره. قیام شب هم فراموش نمیکنه. حتی حدیثی داریم که مسلم در صحیحش روایت کرده است، پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که افضل الصلاة بعد الفریضه صلاة اللیل، یعنی بعد از نمازهای فرضی کدام نماز بسیار فضیلت دارد؟ نماز شب هست یا شب خیزی هست. و حدیث دیگری هم از فرمودند که علیکم بقیام اللیل فانه دأب الصالحین قبلکم و هو قربة الى ربکم و مغفرة للسیئات و منهاة للإثم. یعنی تأثیر یا اثر این نماز شب چیست؟ پیامبر صلی الله علیه و آله برای ما بیان کرده است که اولین اثرش است که فانه دأب الصالحین، انسان‌های نیکو و صالح در گذشته‌ها عادت اونها هست. عادت اونها بود که شب خیزی می‌کردند. بله. حتی در صفات داوود علیه السلام ذکر شده است که یک بخش شب خواب می‌کردند، باز بیدار می‌شدند، باز نماز شب ادا می‌کردند. بعد فرمود که و هو قربة الی ربکم، شما را به خدا نزدیک می‌سازد. یک کسی که از خواب شیرینش بلند می‌شود و بستر گرمش را رها می‌کند و به خداوند متعال استاد می‌شد، چقدر یک لحظه زیبایی هست در زندگی یک مؤمن. لذا این فضیلت خداوند متعال برای این گروه بیان نموده است. و بعض فرمود که و مغفرة للسیئات، امی شب خیزی گناه های انسان را پاک میکند و منهاة للإثم و انسان از گناه دور میسازد. هم گناه پاک میشود و هم این نمازت و این عبادت تو را از بدیها چی میکند؟ حفظ میکند و چی میکند. بله. یک توقف دیگری میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقفی میکنیم و برمیگردیم ادامه مبحث. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز و مبحثی که ما داریم دربارش صحبت میکنیم بحث عباد الرحمن هست. در دو صفت از اون صفات ها رو گفتیم و در ذکر صفت سوم هستیم. صفت اول تواضع و فروتنی بود، دوما حلم و بردباری در مقابل انسانهای نادان و ناآگاه و سوما تهجد و نماز شبانه بود. اینکه انسان شب رو پاسی از شب رو به عبادت مشغول باشد. این از جمله صفات بارزی است که فرمود در حدیث هم اومده دأب الصالحین قبلکم، بله. که از شیوه و روش و رفتار انسانهای صالح بوده است. بله. حدیث دیگریم داریم جناب شیخ که بخاری روایت کرده است. بله. بخاری و مسلم در رابطه با فضیلت این نمازهای شب پیامبر صلی الله علیه و آله فرمودند که ینزل ربنا تبارک و تعالی كل ليلة الى سماء الدنيا حين يبقى ثلث الليل الاخر. یعنی خداوند متعال پایین میاد به آسمان دنیا کما ينبغي لجلاله، یعنی چیز به خداوند متعال مناسب باشد پایین میاد و میگوید که من یدعونی فاستجیب له، کسی که دعا کنه دعاش ما بپذیرم. من یسألنی فاعطیه، کسی که سوال کنه ما برش بدهم. و من یستغفرنی فاغفر له، کسی که از ما آمرزش بخواد که ما برش گناهانش بیامرزم. یعنی این سه صدا را خداوند متعال به بندهاش میکند. به این معنی است که این وقت این فضائل هست، این نیکویی ها یا این رحمت خداوند به دست میارد. چیست؟ یعنی حاجتایش خداوند پورا میسازد، سوالش برآورده میسازد
و گناهایش برش می آمرزد. این چیز در قیام اللیل یا شبخیزی ها به دست می آید که خداوند متعال رو در چی کدرس، یعنی در همین حدیث رو بیان کرده هست. بله. دیگه تقریبا احادیث زیادی هم از در رابطه با فضایل قیام اللیل. بله، در قیام اللیل هم خداوند دستور داد به پیامبر قم اللیل الا قلیلا نصفه و انقص منه او زد علیه و رتل القرآن ترتیلا، تا آیات دیگری در سوره های دیگری هم باز فرمود و من اللیل فتهجد به نافلة لک بلیا. پس اینجا چی است؟ یعنی همون مثل که در صفات فضیل بن عیاض آمده است که میگه وقتی که قیام اللیل میکرد میفرمه که نحن فی لذة لو عرفها الملوک لجالدون علیه. یعنی اگر پادشاهان دنیا بفهمند که ما چه لذتی داریم در همین نمازهای شب، در شب خیزی ها، بر سر اون با ما مجادله میگه که بگیرن، بله که از ما بگیرن، چون خیلی لذتیه. بله. چون پادشاهان به دنبال لذت های هر لذت خوبی از میگیرن خلاصه. بله بله. اینم گفته اینقدر لذت داره این که پادشاهان به خاطرش خواهند جنگید. بله بله. یعنی همون آثار نمازهای شب است که انسان تهذیب میکند، انسان پاک میکند، انسان به پروردگارش نزدیک میسازد. وقتی که روزت خوب بود شبت را هم خوب بساز. بله. وقتی که رابطت با انسانها خوب بود با پروردگار هم خوب بساز. صفت چهارم از صفات عباد الرحمن. بله، از صفات عباد الرحمن است که خوف از عذاب خداوند. بله. ما در کتابای عقیده یک موضوعی داریم که او را خوف و رجا میگویند که صفات مؤمنین هست، هم از عذاب خداوند ترس داشته باشند و هم به رحمت خداوند متعال امید داشته باشند. خداوند متعال میفرماید که والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها کان غراما انها ساعت مستقرا و مقاما. مؤمنان در پهلوی از که عبادت خداوند میکنند، تعامل با دیگران دارن، صفات نیکو را دارن، عین وقت باید ترس از عذاب خداوند هم داشته باشند. این نیست که انسان بگوید خیر از خداوند هر چیزی میبخشد، نه خیر. اونجا خداوند متعال عذاب است. برای کی؟ برای کفار، برای بنده های مخالف امر خداوند، برای گناهگاران. او عذاب دامنگیر این انسان ها می شود، مثل که در آیات در حدیث ذکر شده است که اگر فلانی کار انجام دهید خداوند این گونه انسان عذاب می دهد. بله. او رو به عذاب مبتلا می سازد. لذا از صفات مؤمنان است که اونها دعا می کنند که ای بار خدای ما را از عذاب جهنم نجات بده. عذاب جهنم این عذاب کان غراما، یعنی او عذاب است که دیگه تاریخش معلوم نیست که تا فلانی روز است. او دیگه دوم عذاب انسان باقی میماند، خصوصا کفار. اما مؤمنان را باز خداوند متعال از چی؟ از عذاب نجات میدهد. بله. و همچنان خداوند متعال در آیه دیگری میفرماید که والذین یؤتون ما آتوا و قلوبهم وجله انهم الی ربهم راجعون. یعنی بله. قلبهایشان در ترس و لرز است از عذاب خداوند، در حالی که عبادت میکنند. بله بله. یعنی میترسن از عذاب خداوند. حتی ما در قرآن کریم یک واژه‌ای هم داریم میگن که واتقوا الله، از خداوند بترسین. در اینجا مفسرین میگوید که از خداوند چگونه ترس است، چگونه از خداوند بترسین. میگه اصلا رابطه خداوند با بنده‌اش رابطه رحمت هست، اما در اینجا میگه واتقوا الله، مرادش واتقوا عذاب الله، از عذاب خداوند بترسین یا از مخالفت امر خداوند بترسین. خیلی نکته جالب و قابل تأملی هست. بعضی از حالا متصوفه یا دیگران میگویند که در مناجاتشون هست، بعضیا میگن که ما خدای تو رو به خاطر بهشتت یا ترس از جهنمت عبادت نمی کنیم، تو را عبادت میکنیم برای خودت. در حالی که اینجا میخونیم که عباد الرحمن میگن که والذین یقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم تا آخر آیت. بله این موضوع بسیار مهم هست. حتی در سوره آل عمران خداوند متعال میفرماید که فمن زحزح عن النار و ادخل الجنه فقد فاز. در اینجا وقتی که امی دنیا را کل شما بگیریم، کارهای خوب کنین، کارهای مثلا از کارهای بد دست بردارین، یعنی دار الابتلاء است جهان. به خاطر چیست؟ به خاطر است که خدا ما را از عذاب جهنم نجات بدهد و داخل بهشت. او ثمرش است، او نتیجه است. اگر او دو نبود خیلی چی شد؟ یعنی نتیجه اعمال چی شد؟ یعنی مثل که یک انسان در دنیا در یک جای کار میکنه، در فابریکه است، در دفتر است، در
به خاطر چی کار میکنه؟ وقتی که ماه پوره شد همون معاش یا تنخواه خود میگیرد. اگه او نباشد کی کار میکند؟ کس کار نمیکند. پس کارهای دنیوی یا تعاملات انسان ها با هم دیگر در مقابل یک مزد است که او را میگیرد. وقتی که ما این کارها را میکنیم، خداوند متعال گفته است که شما را از عذاب جهنم نجات میدهیم و داخل بهشت میسازیم. او چیست؟ او مزد شماست، نتیجه اعمال شماست که خداوند متعال او را برای شما در آخرت چی کرده است؟ مهیا ساخته است. و بهترین نعمت ها باز در بهشت چیز؟ دیدار خداوند است. وجوه یومئذ ناظره الی ربها ناظره. و این آیه خیلی تکان دهنده است. والذین یؤتون ما آتوا و قلوبهم وجیله. بسیار تکان دهنده است از این جهت که در تفسیر اینا میگن حدیث پیامبر علیه السلام کسانی هستند که عبادات خیلی زیادی انجام داده اند ولی با این حال در قلبشون وجل و ترس هست. بله بله. یعنی در اینجا حتی علما یک نقطه بسیار عجیبی را ذکر کردن که میگه منافقین از صفاتشون بود که اونها این خوف و ترس ندارن. هر کاری در حالی که بدی میکنن. در حالی که بدی میکنن هیچ بدی میکنن و میگن نمیریم بهشت. بله. و خود احساس در عمل میکنن. و صفات مؤمنه عکس از او هست. خوبی هم میکنه ولی بازم قلوبهم وجله. ترس پذیرفته نشدن هست. از خداوند متعال از عذاب خداوند اونها ترس دارن که مبادا خداوند متعال ما را به جهنم پرتاب بکند. که حتی ما در این رابطه حدیث هم داریم که میگه پیامبر وقتی که شب خیزی میکرد و عایشه رضی الله عنها برش گفت که یا رسول الله، میگه پاهایشون ورم میکرد لقد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك و ما تأخر. خدا تمام گناه ها رو بر تو بخشیده است، مقام بر تو داده است، چرا قدر زحمت میکشی؟ گفت افلا اكون عبدا شکورا. میخوایم که بندی شاکر و سپاسگزار خداوند متعال شوم. پس از صفات مؤمنا همیست که اونها چیز از ترس و خوف در وجودشان موجود هست. همیشه از خداوند متعال ترس دارن. اینجا یک نقطه مهمی است جناب شیخ تانا، این ترس زبانی نیست که بگویم ما از خداوند میترسیم. ترس از خداوند است که مثلا چیزهایی که خداوند امر کرده است او را به جا میارد، اگر نیاورد از عذاب خداوند میترسد. مثلا ترک نماز این گناه بزرگی هست. اگر انسان نماز فرضی را ترک بگوید عمدن یا گناهی مرتکب بشود و از عذاب نترسد. بله بله. یا مثلا گناه کبیره است خدا منع کرده است، دزدی نکنین، شراب ننوشین، قتل نکنین، زنا نکنین. مؤمن که به این گناه ها نزدیک میشد اونجا ترس خداوند است برش. اگر این کار کنه مرا خدا عذاب میدهد. از ترس عذاب او گناه را ترک میگوید، از ترس عذاب خداوند. اگر این کار نکنه خب باز مؤمن نشد. مثل که حسن بصری رحمت الله این موضوع رو بیان کرده که المؤمن جمع احسانا و شفقه والمنافق جمع اساءه و امنا ثم تلا الحسن ان الذين هم من خشيه ربهم مشفقون. یعنی مؤمن میگه در همین آیات چیز صفات احسان و شفقت ترس از خداوند جمع کرده است و منافق بدی و امن در خود جمع کرده است، در حالی که باید برعکس این باشه. بله بله. و پس انسان مؤمن با وجود اینکه عبادت میکند اما خشیت و شفقت بر آخرت خودش هم هست. بله بله. در ادامه اینا فإن عذابها کان غراما انها ساءت مستقر و مقاما. این رو برامون تفسیر کنید که بریم سراغ صفت بعدی. بله در اینجا انها کان غراما میگه. غراما رو مفسرین گفته است که به معنای عذاب پایدار یا گریبانگیر یا ملازم اونها هست. یعنی اونها همیشه دیگه عذاب می باشن. به این معنی است که اینطوریست که یک روز عذاب از دیگر روز شما آرام می باشه. نه خیر، دمو عذاب می باشه انسان ها. و یک نقطه دیگر هم ذکر می کنیم که موضوع عقیده هست که مؤمنی که خداوند او را در عذاب می دهد در جهنم، علما می گویند که اگر مثقال ذره ایمان در وجود انسان باشد خداوند را عذاب می دهد ولی نهایتا او را به بهشت داخل می کند. بله. و کفار که است ابدالآبدین در جهنم می باشد. ولی مؤمنی که مثلا مستحق عذاب می باشد میگه او را هم علما گفتند که تحت مشیت خداوند است. ان شاء عذبهم و ان شاء غفر لهم. مشیت خداوند است، شاید او را بخشش بکند یا او را چی بکند، عذاب بدهد. ولی عذاب خداوند که است غراما، یعنی او پایدار هست و
موقت نیست که باید انسان از چی باشه، از او در ترس و لرز باشد. و پیامبر صلی الله علیه و هم فرمودن که از حدیث عایشه رضی الله عنها است که پیامبر صلی الله علیه و گفت که این دعا را بکنین که اللهم انی اسالک الجنه و ما قرب الیها من قول او عمل و اعوذ بک من النار و ما قرب الیها من قول او عمل. بله. یعنی دعای بهشت انسان بکند و از جهنم خود را دور داشته باشد که خدا ما را از عذاب جهنم نجات بده. پس یکی از صفات مهم عباد الرحمن اینه که از خداوند بخواد که او رو از عذاب جهنم به دور بدارد. بله. اصرف عنا عذاب جهنم، این رو میگه خدای منصرف کن، دور کن از ما. و خیلی مهمه، یعنی به این جهت که کسی، این در واقع جوابی برای اونایی که میگن خدا خودش میدونه یا میگن ما خدا رو به خاطر خودش عبادت میکنیم نه بهشت و جهنم. اینجا بهت میگه نه، طلب کن از خداوند، بخواه از خداوند که عذاب جهنم رو از دور کنه. وقتی خداوند عذاب جهنم رو از انسان دور کنه، اسبابش رو هم دور میکنه. بله. 1 دقیقه وقت داریم تا پایان بر این نقطه را اگر کمی چی بکنیم در این رابطه یک نقطه را ذکر میکنم، است که امروز جناب شیخ مسلمان ها جرم و جنایت را که مرتکب میشن سببش این است که از عذاب خدا ترس ندارن. هر جرم و جنایت مرتکب میشن، هر گناه را میگه خیر است خیر است خیر است. این خیر نیست، این شر است. تو کار را میکنه که خلاف امر خداوند است و خدا بر تو عذاب را چی کرده است، مقرر کرده است. اگه این کار کنی شما در عذاب خدا گرفتار میشون. لذا مؤمنان باید صفات الرحمن در خود ایجاد بکنن و صفاتی است که هم به خداوند انسان نزدیک میسازد و هم به بنده های خداوند و از عذاب خدا نجات پیدا میکنند و داخل بهشت میشن. بسیار متشکرم از حضورتون جناب دکتر عبدالعلی محمدزی و شما بینندگان عزیز که تا این لحظه با ما بودید. تا برنامه دیگر، فرصتی دیگر، همه شما از جانب خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.